حوادث چند روز گذشته در ایران از چه حکایت میکنند؟ شعار مرگ بر خامنه‌ای در مراسم تشییع کشته شدگان اخیر به ما از شجاعت و تداوم این مبارزه چه میگوید؟ رضا پهلوی و فراخوان‌هایش چه نقشی در وضعیت امروز ایران دارند؟ چرا ترامپ وارد درگیری و دفاع از معترضین نشد؟ توهم رضا پهلوی به ترامپ و پیام‌هایش و وابستگی سیاسی او به این طیف در جهان چه تأثیری بر مبارزات جاری در ایران گذاشته و خواهد گذاشت؟ مردمی که عزیزانشون رو امروز در ایران از دست دادند، در زمانه‌ای که ارتباطشون با دنیای خارج قطع شده، چه انتظاری از ما دارند و آیا اصولاً چشم امیدی به ما دارند یا نه؟ آیا امروز میشه بدون پرداخت هزینه صحبت از دفاع از مردم ایران و حمایت از مبارزاتشون کرد؟ وظیفه ما برای خروج از وضعیت فعلی چیست؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم. قبل از اون دلم میخواد شروع کنم با ادای احترام به تمام کسانی که در این روزها در خیابانهای ایران، در محل کارشون، در محل تحصیلشون بلند شدن، نگفتن به دهه‌ها جنایت به جمهوری اسلامی تاختند، با شجاعت از خونه‌هاشون بیرون اومدن و زندگی‌هاشون رو خطر کردن و در نهایت بسیاریشون زندگیشون رو از دست دادند تا آینده ایران آینده بهتری باشه. اندوه عمیق خودم رو از دیدن این همه جانهایی که گرفته شده بیان بکنم. به تمام خانواده هایی که امروز در عزای عزیزانشون هستند تسلیت بگم و ابراز همدردی بکنم و امیدوار باشم که این خونها به خاک نمانند. من امیدوارم که این همه شجاعت، این همه مبارزه از سوی مردم، این همه دلاوری از سوی جوانان این کشور به بار بشینه و در نهایت به سرنگونی جمهوری اسلامی و رهایی این ملت بیانجامه. این خونها که بر خاک میریزند بذرند، بذرهایی ماندگار. بیش از هر چیز میخوام ازتون بخوام که توجه داشته باشین که در این برنامه ولتاژ ممکنه تصاویر هولناکی نمایش داده بشه، تصاویر کشته شده ها، تصاویر اعتراضات که ممکنه توش صحنه‌هایی باشه که برای برخی قابل تحمل نباشه. خواهش من اینه که به این موضوع توجه بکنید. برنامه قبلی ولتاژ قبل از قطعی اینترنت در ایران بود. آنچه که گذشت این بودش که مردم به خیابان‌ها ریختند، اعتراضاتشون رو بیان کردند. 11 روز در خیابان‌ها بودند. در این تصاویری که مخابره شد به جهان و جمهوری اسلامی میخواست که مخابره بشه این بود که نیروی انتظامی دخالت نمیکنه، اون کشتار وسیعی که لازمه رو نمیکنه. و به وقتش اما و این تصویر رو داد در مقابل تصویر پروپاگاندای سامانه پهلوی، مثل پینگ پونگ به هم پاس میدادن و متاسفانه قدرتی که باید در مقابل این پاسکاری دستگاه امنیتی و دستگاه سلطنتی میستاد وجود نداشت. یعنی ما بیایم اینو دائم مطرح کنیم، بگیم نگران باشید داره یه اتفاقی میفته، اینا دارن جامعه رو به انشقاق میکشن، اینا این جنبش رو دوباره بهش ضربه خواهند زد. کو گوش شنوا، این بهتره که بالاخره رضا پهلوی بیاد اینو راحت‌تر میندازیمش. اینا بالاخره مردم الان خشمگینن، راهی هم ندارن، بذارین یه پیروزی تجربه بکنن. و با چنین تصویری پهلوی رو به عنوان تنها آلترناتیو سعی کردن به جامعه حقنه بکنن. پروپاگاندای رسانه‌ای تونسته تا اونجایی پیش بره که صرفاً بخشی از صدا رو در اون جامعه انعکاس بده، شعار جاوید شاه، و چنین وانمود بکنه که این یک انقلاب ملی ایرانیان است به رهبری شاهزاده.
سوار بر این موج مثل همیشه بسیار بسیار فرصت طلبانه اومد و اعلام کرد که تشریف بیارین تو خیابون مردم، من هستم. روز پنجشنبه و جمعه ساعت 8 شب. یک امیدی هم دائم در این رسانه ها داده میشد، با این مصاحبه میکن با اون مصاحبه میکن، هم گفتن این اولین باره که یک رئیس جمهور آمریکایی چنین با جمهوری اسلامی حرف زده، این اولین بار است. و برعکس اوباما که در سال 88 پشت مردم رو خالی کرد، پرزیدنت ترامپ دوست مردم ایرانه. مردم هم به خیابون ها اومدن. هر روز بیشتر شدن و اتفاقا با همین بیشتر شدن مردم تعداد شعارهای دفاع از رضا پهلوی کاهش پیدا کرده. این وضعیت تا جایی پیش رفت که در فیلمی که از تشییع جنازه پیکر این عزیزان پخش شده در بهشت زهرا برگزار شده، یعنی پس از قطعی اینترنت، ما میبینیم که این جمعیت یکسره شعار میده و به جای لا اله الا الله شعار با غیرت رو خطاب به کشته شدگانش میگه و اونها رو اینجوری تجلیل میکنه ازشون. این اون عظمت این جنبشه که به نظرم بسیار مهمه که بهش نگاه بکنیم، ازش انرژی بگیریم. در این حال تصاویری که میبینید نشون میده که ابعاد کشته ها خیلی بیشتر از اون چیزیه که ما تاکنون اطلاعات داریم ازش یا تصور میکنیم. این فیلم هایی هم که میبینید اعتراضات دیروز هست، یعنی روز دوشنبه، که نشون میده که اعتراضات همچنان ادامه داره در بخش های مختلف کشور. در این حال در فردیس حکومت نظامی اعلام شده و این نشون میده جایی شما حکومت نظامی اعلام میکنید که مقاومت و مبارزه‌ای وجود داره و میخواین سرکوبش بکنید. در این بیخبری اتفاقات دیگری هم اما داره میفته. وقتی مردم اومدن روزهای پنجشنبه و جمعه هم مثل روزهای گذشته به نهادهای رژیم حمله کردن، شعار دادن و سعی کردن که شجاعانه در مقابل نیروی سرکوب بایستند و خواهان رفتن جمهوری اسلامی بشن، اومدش و گفت اکنون با پاسخ قاطع شما به نخستین فراخوان از کارگران و کارکنان بخش‌های کلیدی اقتصاد به ویژه حمل و نقل و نفت و گاز و انرژی دعوت می‌کنم روند اعتصاب سراسری را آغاز کنند. همونطور در خیابان‌ها بمونید، میادین شهر رو تسخیر بکنید و منم آمادم که برگردم به ایران. نوع کلامی که استفاده میکنه نه در رابطه با کشته شده ها حرف میزنه، نه در رابطه با وضعیت مردم و سازماندهی که ندارند حرف میزنه، نه در رابطه با تاکتیک های جمهوری اسلامی حرف میزنه. بعد از اون فراخوانی که میگه بیاید و کار رژیم رو یکسره بکنید، وقتی اینترنت قطع میشه، وقتی اون تصاویر از اون جنایات جمهوری اسلامی که قابل پیش بینی میبایست میبود برای یک نیروی سیاسی مطلع و آگاه و با تجربه مبارزاتی و با داشتن شاخک‌های فعال و عناصر آگاه درون جامعه،
وقتی این نیست و همش پروپاگاندای رسانه‌ایه، نتیجه این میشه که فراخوان اعتصاب عمومی میده. وقتی اینترنت قطع میشه، اتفاقی که در آبان افتاد، اتفاقاتی که عیناً در سال 88 افتاد، یعنی نیروی انتظامی رو در مقابل دوربین ها و موبایل هایی که داشتن این صحنه ها رو ثبت میکردند بیکار گذاشت. تصاویری اومد که حتی در برخی از این تصاویر نیروی انتظامی داره راه میره قاطی تظاهر کنندگان و این به عنوان پیروزی مردم، همبستگی نیروی انتظامی و غیره دوباره به خورد جامعه داده شد. از سوی همین رسانه ها 50,000 تا اعلام کردن که از نیروی نظامی و انتظامی، یعنی از سپاه پاسداران و بقیه ارکان سرکوب جمهوری اسلامی، به اینا پیوستن، QR کدشون رو زدن. که همون موقع گفتیم وضعیت این نوع فراخوان دادن، این نوع تکیه کردن به دولت دیگر که منافع خودش رو در رابطه با ایران میخواد پیش ببره، دلش هم هیچ کار نه برای مردم کشور خودش نه برای مردم ایران نسوخته. مصاحبه‌ای داره در روز دوشنبه، یعنی دیروز، با تلویزیون CBS. بهش میگه آیا شما هیچ حس مسئولیتی در قبال این همه کشته شده به دلیل فراخوانی که دادین ندارید؟ People to protest and go to the streets. The death toll is rising in Iran. This violent crackdown continues just as it has in past attempted revolutions. I mean, is it responsible to be sending citizens in Iran to their deaths? Do you bear some responsibility? As I said, this is a war, and war has casualties. I didn't ask the people to come to the streets to fight against the regime because I wanted so. They asked me to step in to help them and to be their voice of the outside world. جوابی که میده، میدونید چی میگه؟ در واقع خودمونی حرفش، ترجمه فارسی حرفش اینه که تو جنگ حلوا پخش میکنن. میگه جنگ تلفات داره. ببینید نوع حرف زدنش راجع به این همه کشته شدگان این اعتراضات، ببینید چیه؟ جنگ تلفات داره. بعد ادامه میده، میگه من از اونا نخواستم بیان تو خیابون، که اونا از من خواستن، اسم منو صدا کردن که بیام رهبریشون رو به عهده بگیرم و این روند رو براشون پیش ببرم. یعنی تازه بعد اونا از من تشکرم بکنن، وقت میذارم توی رسانه‌های بین‌المللی حرف میزنم، تازه بعد ممنون منم باشن. من که از اونا نخواستم برن تو خیابون. آیا هیچ حس همدلی نداری؟ آیا هیچ حس تقصیری نداری برای اینکه وضعیت این جنبش رو بار دیگه به اینجا کشونی و این همه هزینه بار مردم کردی؟ چرا بی موقع و با عدم وقت شناسی باعث شدی که مردم قبل از اینکه آماده باشن و تو قبل از اینکه اون 50,000 تای دروغکی تو نشون بدی و رو کنی، مردم رو فرا خوندی به حمله به ادارات، فرا خوندی به حمله به اماکن دولتی. در داخل ایران علاوه بر تسخیر و حفظ خیابان‌های مرکزی شهرها، تمام نهادها و دستگاه‌هایی که مسئول تبلیغات دروغین رژیم و قطع ارتباطات هستند، اهداف مشروع به حساب می‌آید. بدون اینکه امکان پشتیبانی داشته باشی، بدون اینکه زمانبندی روند قیام رو تعیین کرده باشی، بتونی بکنی. نه حزبشو داری، نه تو این کاره. برو دست از سر این مردم ورد و بذار خودشون تصمیم بگیرن. حتی مسئولیت فراخوان، مسئولیت اقداماتشو به عهده نمیگیره. این چه کاپیتان کشتیه؟ این چه ناخداییه؟ این چه رهبر انقلابیه؟ بی‌لیاقتی و بی‌کفایتی بخشی از ماجراست دوستان عزیز. بخش دیگه ماجرا وقاحتیه که او در تحمیل خودش به این جنبش به کار میبره. بارها در این مصاحبه میگه مردم انتخابشون رو کردن و منو صدا میکنن. خبرنگار در ادامه ازش میپرسه که چه چیزی متفاوت میکنه این مرحله رو از انقلابات یا شورش‌ها یا اعتراضاتی که در دور قبل دیدیم، در جریان انقلاب مهسا دیدیم، در سال 1401 دیدیم، در 98 دیدیم، در 96 دیدیم. میتونین تصور کنین جواب رضا پهلوی چیست؟ فرقش با دفعات قبل اینه که مردم خواهان رفتن این رژیمن و از اصلاحات و غیره حرف نمیزنن. یعنی در آبان مردم اصلاحات میخواستن، 1401 چنین خیزش عظیمی اصلاحات بود. چگونه شما تمام کشته های این به خصوص شورش عظیمی که در سال 96 و 98 و 1401 شده رو، تمام اون اعتراضات رو وصل میکنی به اصلاحات تا بتونی به این یکی که اسم تو صدا شده مشروعیت بدی و ویژش بکنی؟ بعد یه عده میرن کشته میشن
وقتی دارن شعار جاویدشاه به امید زندگی بهتر فریاد میزنن. اینجاست نقش توهم آفرینی. مجری ازش سوال میکنه، میگه که تمام اکسپرت ها یا کارشناس های بین المللی بر این نظر هستن که چون از مسئولان و دستگاه دولتی، الیت دولتی ریزش لازم صورت نگرفته، اتفاق خاصی نمیفته. علاوه بر این که در واشنگتن پست، در تایمز، در همه اینجا از ایشون به عنوان رهبری که ناشایست هست، نالایق هست و استراتژی معینی نداره اسم میبرن. برمیگرده میگه اونا که اولا لابی رژیمن، اینا برای تخریب منه، و در عین حال نه، ما برنامه داریم و این عده 10,000 نفر از نیروی نظامی و از عناصر دولتی به سوی من ریزش کردن، به طرف من اومدن و مردم هم در خیابون اسم منو صدا میکنن. یعنی ادعا میکنه که 10,000 نیرویی داره که براش به طرف او ریزش کرد. کجان اینا؟ چرا اونا رو نفرستادی به ساختمان‌های دولتی حمله بکنن؟ چرا در فراخوانت از اونها هیچ خواسته ای نداشتی که به اوامرت گوش بدن؟ اونا که اومدن QR کد زدن، مشخصات دادن به شما. چرا ازشون استفاده نکردی؟ چرا انقدر دروغ میگین به مردم؟ چرا مردم گوشت دم توپ فرض میکنین؟ بله درسته، این مردم آرزوهایی دارن و خشمی دارن که باعث میشه با این شجاعت به خیابون بیان، ولی شما اجازه ندارین از این فشارهایی که جمهوری اسلامی علیه این آورده استفاده بکنین برای مقاصد و منافع خودتون. دست بردارید از سر این مردم. و در صحبتاش میبینیم که همه چی حول اوست، همه دارن خودشونو برای او. نمیگه جامعه پا شده برای عدالت، میگه اینا پا شدن و نام منو صدا میزنن که من رهبری انقلاب کنم. خب بکن. میگه حاضرم جونمو برای این کشور بدم. خب برو بده، چه چیزی مانه؟ اینجوری داری جونتو میدی؟ حاضر نشدید تعطیلات تو شما آقای رضا پهلوی قطع بکنید در شرایطی که مردم یک همچین مبارزه حادی رو در خیابون‌ها شروع کرده بودن، تو شرایطی که مردم تو اون وضعیتن. این تحلیلشه به یه رسانه خارجی، و این در شرایطی که ترامپ هم اون اقداماتی که ادعا می‌کرد و نه تنها نکرده. چند ساعت بعد از این مصاحبهش ترامپ اعلام کردش که هر کشوری که با ایران وارد معامله اقتصادی بشه باید با هر معاملش با آمریکا 25% تعرفه بپردازه. و البته این طبیعتا معنیش رژیم چنج نیست. این کارا رو قبلا هم کردن، توی تحریما جریمه گذاشتن واسه کسایی که با ایران رابطه اقتصادی برقرار میکنن و ایران هم خوب بلد بوده چجوری دور بزنه این محاصره رو، چجوری از در واقع پرچم کشورهای دوستش استفاده بکنه برای انتقال نفتکش‌هاش و فروش این میزان نفت رو تضمین بکنه. پس میبینین که این مکانیزمی که ایشون اومده ادعا کرده خیلی سهمگینه و مداح خبرنگاراش هم هی اومدن میگن این بزرگترین محاصره یا تحریم تاریخی است و ازش دفاع میکنن و یه جوری میگن که مردم این دیگه خط آخره. دوستان عزیز، همه داستان و اون چه که در داوره اینه، امیدی که در مردم ایجاد میکنن که گویا دستهایی در خارج از کشور قراره به پشت شما بزنه و پشتتون بایسته. چنین دروغ‌ها و توهم آفرینی‌هایی فقط باعث میشه که مردم فکر بکنن، فکر کنن که به زودی و خیلی زودتر از اون چه که فکر میکنن پیروز میشن، و اگر به اون پیروزی زودرس که قرار بوده با کمک خارجی صورت بگیره به این پیروزی نرسیدن، ناامید و شکست خورده میرن خونه هاشون تا دور بعد کی رسد. و این یعنی باز تحمیل سالها رنج و درد به جامعه ستم دیده ایران. و این جامعه روزی از شما گذر میکنه و شما رو اما پاسخگو خواهد کرد به خاطر همه ضرباتی که به جنبش‌های اجتماعی تو این سالها زدید. مردم دارن گروه عزیزانشون رو از دست میدن. شما قول جشن پیروزی میخواین بهشون بدین قبل از این که قدم هاشون رو برای این روزها تعیین بکنین، قبل از این که بتونین کمک واقعی بکنین. دست بردارید از این همه ضربه زدن به این جنبش. شما دقیقاً نشون دادید که بیکفایت تر از اونی هستید که تصور میشود. در پیشبرد جنبش بیکفایتی تا در تخریبش و به شکست کشوندنش ید طولایی دارید و اتفاقاً بسیار ماهرانه عمل میکنید. اونور داده این همه آدم کشته شدن.
حتی تسلیت نمیگه بهشون، حتی یک کراوات مشکی نزده، حتی یک بار در چهرش غم این مردم دیده نشده. دائم داره قول میده ترامپ پشت شماست، به جای اینکه به اتکای اون مردم داشته هاشونه که میتونه جمهوری اسلامی بزنه زمین، نه نداشته هاشون. و این توهم رو هی دارن تحمیل میکنه. ایشون بعد از اینکه این اتفاق افتاده بیانیه دیگه شو میده رو به مردم هواداراش در خارج از کشور که بروید. در خارج از ایران تمامی سفارتخانه‌ها و کنسولگری‌های ایران متعلق به ملت ایران است و زمان آن رسیده که به جای پرچم ننگین جمهوری اسلامی با پرچم ملی ایران مزین شود و آنچه که اینها از ما گرفتن رو از آن خودمون بکنیم. سمبولیک. چقدر جالب. در ایران مردم برن کشته شن، در اینجا هواداره ایشون تازه سعید قاسمی نژاد هم میاد سریع توییت میزنه شاهزاده منظورشون حمله به سفارت ها نبود، اشتباه نشه، هیچ عمل خشونت آمیزی نباشه ها، فقط در این حد که پرچم رو عوض کنید. تازه اینم شاهزاده بعد از اینکه یه بابایی تو لندن این کارو کرد شاهزاده یادش افتاد، یعنی باز هم عقب‌تر حتی از هوادارهای خودش. و به جای اینکه این امر رو در بین هوادارانش مطرح بکنه، یعنی اگه سازماندهی داره در خارج از کشور باید به هوادارش بگه برین این کارو بکنین، نه اینکه بیاد جلوی دوربین بگه که امروز در تمام سفارتخونه‌ها و نهادهای جمهوری اسلامی در خارج از کشور رو پلیس به شدت محافظت بکنه. دستور حمله عوض کردن پرچمو که اینجوری نمیدن. کار سیاسی تشکیلاتی نه بلدی، نه کردی، نه در شرایط مخفی مبارزه کردی. بیلیاقتی کسی که خودش رو رهبر میدونه و عقبگردش از اعتصاب عمومی و سرنگونی جمهوری به چسبوندن پرچم شیر و خورشیدش به در و دیوار سفارتخونه ها در خارج از کشور. ببینید توی اون بیانیه‌اش رو به مردم ایران میگه اماکن اداری و وزارتخونه ها و نهادهای دولتی حمله بهش مجاز است. یعنی شما میتونی بری مثلا به دادگستری حمله بکنی به ساختمونش، مجازه. در ایران ایشون گفت مجازه، برید حمله بکنید اونجا، دستگیر بشید یا تیر بخورید. اما وقتی این فراخواندات سعید قاسمی نژاد بیاد فوری بگه که نه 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 خشونت نکنید دوستان، اینجا دستگیر نشید، هزینه ندید، ما شما رو احتیاج داریم برای پروپاگاندای سیاسی. یعنی یک بام و دو هوا دوستان. یعنی نشون میده که اینا جون اون مردم و اون صحنه، در اون صحنه نیاز داره، در این صحنه نیاز نداره هوادارشو جلو سفارتخونه ها بگیرن به زمانی که داره حمله میکنه. این میخواد بگه ما خیلی مدریت هستیم، ما خیلی آدم‌های ضد خشونتی هستیم، ما رو بیارین سر کار، جهان امنه. حالا آیا ترامپ حمله میکنه یا میره مذاکره میکنه؟ این سوالیه که روزهای آینده جوابش رو ما به طور قطع خواهیم داشت. اما این جواب فقط منوط به وضعیت ایران نیست دوستان عزیز. اینکه ترامپ چه اقدامی بکند بسیار هم منوط به وضعیت مردم کردستان و موضوع خود کردستان ایران. اینها میدونند که نه بلوچستان، نه مردم خوزستان و مردم عرب و نه آذربایجان و نه کردستان پشت رضا پهلوی نخواهند ایستاد. شعار نه سلطنت نه رهبری، دموکراسی، برابری از دل مبارزات مردم بلوچستان در جنبش زن زندگی آزادی برخاست. اینا این تحلیل رو دارن، میدونن رضا پهلوی اگر به قدرت برسد این بخش علیهش مبارزه حادی رو سامان خواهد داد. یعنی رضا پهلوی به این سادگی نمیتونه قدرت بگیره، اون جامعه التهاب با خودش خواهد داشت، میتونه به جنگ داخلی حتی منجر بشه، چون اینا یک جریان فاشیستی میخواد بیاد دوباره قدرت بگیره. یعنی مردم عین همون مبارزه که دارن علیه جمهوری اسلامی میکنن علیه اینا هم میکنن. خب اگه همچین فضاییه، کارشناسای بین‌المللی هم تشخیص میدن که رضا پهلوی نمیتونه حداقل آنچه رو که اونا براشون ادعا میکنن مهمه تأمین بکنه، یعنی تمامیت ارضی ایران. برای همین هستش که علی جوانمردی که به عنوان مشاور ارشد ناظر بر بخش فارسی و کردی و افغانستان صدای آمریکا انتصاب شده و البته کم کم تبدیل به سخنگوی دولت آمریکا شده برای فارسی زبانان و کردها، میگه امنیت ملی آمریکا منافعش کاملا همسو شده با ایجاد یک سیستم سکولار دموکراسی در داخل ایران
که بتونه تمامیت ارضی ایران رو هم حفظ بکنه. اینا میخوان نگرانیشون اونه. به همین دلیله که ما تحولاتی رو هم در نیروهای کردی میبینیم. بیانیه‌ای منتشر شده که در این شیرین عبادی تا نازنین انصاری تا فؤاد پاشایی تا عبدالله مهتدی و عده‌ای دیگر امضا کردند تحت عنوان انقلاب ملی خواهان مداخله ترامپ شدن، خواهان حمایت از مبارزه مردم شدن. یعنی اما واقعیت اینه که این نیروها دارن به نمایندگی به نوعی از سوی رضا پهلوی حرف میزنن. فؤاد پاشایی 1000 بار گفته که رضا پهلوی گزینشه. نازنین انصاری بارها گفته که رضا پهلوی و سیستم پادشاهی مسئلشه و میخوادش. شیرین عبادی که اصلا بحثشو نکنی، از خودش بپرسین ممکنه جواب نتونه بده، ولی اون جاهایی که رفته و اون کارهایی که کرده تماما در خدمت سلطنت موروثی رضا پهلوی بوده. خانم فمینیستمون جایزه صلح هم گرفته. و در کنارشون محسن مخملباف، فیلمساز عصر طلایی خمینی، اونم معتقده که ترامپ بیاد بهتره و شاهزاده هم پشتش میاد. اول البته یه نامه گله‌مندانه‌ای نوشت و خودش آورد وارد بازی سیاست و بعد یهو تصادفی عبدالله مهتدی کنار مخملباف در میاد که فیلماش ابزار شکنجه بوده تو دهه 60 تو زندان‌ها. اصلا مسئله نیست. مخملباف 57 نیست برای این سامانه پهلوی ها. نازنین انصاری که شعار مرگ بر سفاست رو در نشریاتش میذاره منتشر شه و میکنه، با مخملباف میتونه بسازه، چون همه چی در خدمت اینه که جاوید شاه تهش بگیم و رضا پهلوی بیاد سر کار. اما عبدالله مهتدی اینجاست مورد سواله. ایشون اونجا چیکار میکنه؟ مگه یه بار نرفت تو جورج تاون؟ بسیاری از فعالین کرد و مردم کردستان جلوش ایستادن و گفتن کنار رضا پهلوی که پدرش و پدر بزرگش تو این مملکت تو کردستان سابقه قتل عام دارن، ما حاضر نیستیم. اما جامعه توی یک دوره همه با همی بود که خوشبختانه از آن هم گذر کردیم و گاهی اوقات میگفتن خب بد نیست یه کردی هم باشه اونجا، شاید مسائل اتنیکی رو بتونه پیش ببره. اون هم کسی در قد و قواره عبدالله مهتدی در جنبش کردستان. بسیار خوبه، میتونه، آدم سیاستمداریه. نتیجه چی شد؟ چه کردید که میخواید با این تعداد بکنید؟ با سر این هرم شما به کدام توافق و موفقیت رسیدید که دارید با رده دوم سامانه پهلوی قرار و مدار میگذارید؟ چه سیاستی قرار پیاده بشه؟ طوری توطئه نیست. به طور تصادفی شما با هم ننشستین، همانطور که در جورج تاون تصادفی ننشستید. و اینا رو مردم میخوان شفاف بدونن. آیا قرار شما بپذیرید که بالاخره رضا پهلوی بیاید ما از شر این جمهوری اسلامی راحت میشیم؟ این همه داره مردم رو میکشه. دقیقاً استدلالی که اگر خاتمی بیاد بهتره، اگر روحانی بیاد بهتر از جلیلیه. و جامعه رو ببینید به کجا کشوندید یا به کجا کشاندند. و بار دیگه این بار عده‌ای در قامت چپ. آقای مهتدی کجا ایستادید؟ شما کجا ایستادید؟ چون اگر نتیجه این ائتلاف شما به قدرت رسیدن رضا پهلوی است، تکلیف خودتون رو باید با مردم کردستان روشن بکنید، باید با دیگر احزاب کردی روشن بکنید و حق دارن مردم از شما بپرسن چرا. فراخوان اعتصاب احزاب و سازمان‌های کرد که تحت عنوان مرکز دیالوگ برای همکاری فراخوان اعتصاب دادن و بسیار موفق عمل کرد، چرا اقدامی مجدد نمی کنن؟ چرا هیچ حرکت عملی دیگری رو سازمان نمیدن بر رابطه با اوضاع فعلی؟ آیا دلیلش این نیست که آقای مهتدی به جای دیگه‌ای دلخوش کرده تا این 7 سازمان؟ دوستان خورده نگیرن بر من و شما میدونین که من چگونه حامی سیاست‌های این احزاب در رابطه با موضوعات اتنیکیشون بودم و شما بودم و هستم و شما میدونین که اگه امروز آقای مهتدی رو خطاب قرار میدم برای اینکه انتظارات خاصی ازش دارم. اگر این اتفاق نمیفته، یعنی مرکز دیالوگ برای همکاری نمیتونه بیشتر کار بکنه، آیا دلیلش همین اختلاف رویکرد
درون این مجموعه نیست؟ و عملاً یعنی جنبش کردستان رو شق کردن در خدمت ایجاد ائتلافی اون طرفتر برای یک استبداد سیاسی. و از این جنبه این سوال به حقه که آقای مهتدی، دوستان احزاب کردستان، شما دارای این امکانات هستید، خوشبختانه هستید، به یمن تلاش‌های خودتون این امکانات رو دارید که بیشتر برای مقابله با این فاشیسمی که میتونه جای جمهوری اسلامی قدرت بگیره و شما بیش از همه زخم خورده‌اش هستید مثل بقیه ملیت‌ها در ایران، چجوری میشه جلوش وایساد؟ چجوری میتونی این جنبش سراسری رو تقویت بکنی؟ اگه اشتباه میکنم دوستان منو تصحیح بکنن. در مواضع آقای عبدالله مهتدی در این بیانیه به من نشون بدن که چقدر منافع مردم کردستان نهفته است، چقدر منافع جنبش عمومی مردم ایران نهفته است، چقدر اتحاد این بخش ها رو میتونه تضمین بکنه. همه این اتفاقا وقتی افتاده ولی تأثیر بسزایی داره روی روحیه ایرانیانی که به این طیف تعلق ندارن. جاشون داره تنگ میشه، نه به معنیه که تعداد اینها زیاد میشه، اینکه صدا دارن در رسانه همه جا این حس رو به بقیه. دوستان عزیز، همون حسی که بسیاری از مردم ایران، بسیاری از دانشجویان، بسیاری از فعالین جنبش کارگری بهشون دست میداد وقتی میرفتن تو خیابون مبارزه میکردن، سالها دارن اعتصاب میکنن و مطالباتشون رو مطرح میکنن و زنانی که در جنبش زن زندگی آزادی دستاوردهای بزرگی رو به این جامعه هدیه کردن، همه اینا رو میبینن برداشته و مصادره شده داره تو تلویزیون‌ها. اینا فقط جاوید شاش میاد. اونا چه دل و دماغی دارن که تو این تظاهرات ها شرکت بکنن؟ اونا چقدر باید نگران باشن که سیاهی لشکر یک جریانی با سویه‌های فاشیستی بشن، هرچند که علیه جمهوری اسلامی هم باشه، یا لااقل اون نیرویی که تو ایران عاصی است از جمهوری اسلامی و به اینها امید بسته، بالاخره اون نیرو ضد جمهوری اسلامیه دیگه. سامانه رو ول کنی، همه چیو که با اینا نباید سنجید، با دور و ور مشکوکش نباید سنجید. اینکه این نیروهایی که توی این خارج از کشور دارن میبینن دوستان عزیز که داره چی میگذره. خطاب من توی این برنامه به دلیل قطعی اینترنت در وهله اول دوستانی هستن که تو خارج از کشور دارن فعالیت میکنن. من دارم میخواد این صدا و این ایده در رابطه با اینکه چگونه میتونیم از این وضعیت خارج شیم رو با شما در میون بذارم. دارم میخواد دیگران هم در این بحث شریک بشن، اینکه ما چگونه میتونیم از این وضعیت خلاص بشیم. اولین نکته‌ای که همه ما تجربه کردیم در بین 2 روز گذشته و به ویژه بعد از پخش شدن و انتشار فیلم اجسادی که در فضای کهریزک بسیار غیر انسانی به نمایش گذاشته شده بودند، نمایش اقتدار جمهوری اسلامی، نمایش اقتدار جنایت، نمایش سیاست ارعاب جامعه، نمایش سیاست بی احترامی حتی به اجساد معترضین. ولی اون بازم میگم آنچنان که ما در این سوگ فرو رفتیم، اگر نتونه این سوگ تبدیل به انرژی برای برون رفت از این بحران و پیدا کردن راه حل برای اون باشه، یعنی جمهوری اسلامی تونسته جو ارعاب و یأسش رو حتی در خارج از کشور به عنصر آگاه آزاد در یک کشوری که میتونه حرف بزنه، میتونه عمل بکنه تحمیل کرده، موفق شده سایش رو اینجا هم بر سر زندگی و فعالیت ما بندازه و این اون چیزیست که حق نداریم اجازه بدیم به ما غالب بشه. این تا جایی برمیگرده که به جمهوری اسلامی ربط داره. حمله به جمهوری اسلامی در تمام فعالیتی که داریم همان گونه که تا به حال کردیم. اما یک جریان دیگه اینجا هست. دوستان زیادی تو این چند روز وقتی باشون صحبت میکردم میگفتن خیلی دلمون میخواد بریم تو این تظاهرات ها شرکت بکنیم، خیلی دلمون میخواد. خیلی هم شرکت کردن، رفتن جلوی دفاتر نمایندگی جمهوری اسلامی و سفارتخونه ها و مراکز جاسوسی و طراحی ترورش، رفتن وایستادن اعتراض کردن، ولی همشون میگن فضا بسیار بد از فوش میدن، ما رو نشانه میگیرن. و چرا باید وارد همچین فضایی بشیم؟ نمیریم. در لس آنجلس حمله میکنن، فیلم حمله خودشون رو به کامیونی که شعارهای از سازمان مجاهدین روشه علیه شیخ و شاه، به اون کامیون حمله میکنن، شیشش رو میشکنن، اون فرد رو به قصد کشت
با میله های پرچمشون و با ابزاری که تو دستشون دارن میزنن، کامیون رو داغون میکنن و وقتی اون سعی میکنه فرار کنه در جایی که جمعیتی دیگه نیست و حتی چند بار ترمز میزنه تا مواظب باشه کسی عقب یا جلو آسیب نبینه و بعد دور میشه. این فیلم رو عوض کردن، فیلمی که ایشون داره تلاش میکنه دور بشه رو اول میذارن، در صورتی که شیشه ها شکسته. نمیگن اول زدیم شیشه شکوندیم، آینش رو شکوندیم، خودش رو زخمی کردیم، به قصد کش داشتیم میزنیم. فیلم رو برعکس کردن و اسمش هم گذاشتن حمله هوادار مجاهدین به جمعیت تظاهر کننده در لس آنجلس و این جمعیت با سلاح سر حمله میکنن. همین آدم های لس آنجلسی ها، همین آقایونی که خیلی ممکنه اشکشون هم جلو دوربین در بیاد مثل لیلا فروهرشون، بیان و گریه کنن و بیان ما میایم اونجا جشن شادی بگیریم. هم به مردم قول جشن شادی میدن. رضا پهلوی هم هیچ فکر دیگه ای نداره جز اینکه برگرده جشن پیروزی بگیره. اما وقتی اون دنیا رو توی خیابون‌های لس آنجلس و وین و تورنتو میخوان به ما نشون بدن، خیابون‌های لندن و پاریس و برلین میخوان به ما نشون بدن، نمیدونم چرا ما میترسیم ازشون. ترسناکن نه؟ اگر که ترسناکند یعنی آینده ایران ترسناکه. اگر که ترسناکند یعنی امروز ما وظیفه داریم جلوشون بایستیم. یعنی بله ما کار خیلی داریم، یعنی باید از این سوگ غم از دست دادن این همه جوان در ایران بتونیم انرژی ایجاد بکنیم، خشممون رو تبدیل بکنیم به انرژی که نه تنها علیه فلاکت کنونی مبارزه میکنه یعنی جمهوری اسلامی، بلکه بتونه نگرانی خودش رو نشون بده و علیهش اقدام عملی بکنه. یعنی همه ما باید تصور بکنیم که کل جهان ایران است برای مایی که خارج از کشور زندگی میکنیم. کل جهان خارج از ایران رو برای خودمون مثل ایران بدونیم و حضور پهلویچی ها، حضور دستجات چماقدار پهلوی در اجتماعات خارج از کشور رو و حملهشون به خودمون رو مثل حمله جمهوری اسلامی و باندهای چماقدارش به دستجات و گروه های ضد خودش ببینیم. عین حمله دستجات و باندهای چماقدار جمهوری اسلامی و نیروی مسلحش علیه معترضین، علیه دگراندیشان. همون نگاه داره در خارج از کشور در مورد ما اعمال میشه. یعنی ما امروز یک تبعیدی جمهوری اسلامی هستیم اینجا و تمام این سالها علیهش مبارزه کردیم. تازه باید فضاهای فعالیتمون، حضور اجتماعیمون، نوع اقداماتمون از سوی یک سری باندا و دستجات بی هویت سلطنت طلب تعیین بشه. این اون نتیجه‌ایه که رضا پهلوی و دستجاتش میخوان بگیرن. دوستان عزیز، وقتی میگیم همکاری سطحی سپاهی، وقتی میگیم همکاری جمهوری اسلامی و دستگاه امنیتیش با سامانه پهلوی، در عمل خودش رو نشون میده. من نمیدونم اینا چقدر از طریق تیمش با عناصری از دستگاه امنیتی رابطه دارند یا ندارند، کجا نقشه هاشون با آن فرماندهان سپاهی که به اینا QR کد زدن تنظیم میشه، نمیدونیم کجا نقشه هاشون با اون شبکه نفوذ اسرائیل در ایران تنظیم میشه. ولی هرچه هست علیه جنبش مردم ایرانه. کاری که اینجا میکنن و مانع اقدامات دیگران در فضای سیاسی شهرها میشن، آنگونه که در رسانه‌های رسمی دارن پروپاگاندای حضور اینا رو میکنن و برعکس نشون میدن. خب اینا رو باید نگاه بکنیم و علیش مبارزه بکنیم. ما نمیتونیم رو ساکت باشیم دوستان عزیز و باید بابت همین مبارزه، همین ایستادگی در اینجا هزینه بدیم، حاضر باشیم هزینه بدیم. همون چیزی که دائم رو به مردم ایران گفتیم که با شجاعت برید بایستید جلوی این جنایتکاران. این رو اگر به این شکل شعارگونه و دستورگونه هم نگفتیم، در کلاممون سعی کردیم این تشویق رو بکنیم و این شوق رو ایجاد کنیم، برای اینکه ما خودمون تو این مبارزه بودیم، ما میدونیم داره تو اون جامعه چی میگذره. خب همینو باید اینجا اجرا بکنیم. ما نمیتونیم بذاریم دستجات فاشیستی اینجا قدرت بگیرن و با امکانات مالی و مادی که در اختیارشون قرار داده میشه، رسانه هایی که در اختیارشون قرار داده میشه، بزرگ و بزرگتر بکنن خودشونو. برای همینه که قبل از این که دیر بشه باید دست به عمل زد
و اینو تک تک ما باید آویزه گوشمون بکنیم. امروز سوگواری، ترسیدن، نگران حملات سایبری اینا بودن، نگران بسیاری چیزهای دیگر بودن دردی و دوا نمیکنه. و وظیفه ما، همه اون کسایی که دارین گوش میدین، همه اون کسایی که دلتون برای ایران میسوزه، همه اون کسایی که هنوز حس دارید به اینکه شما قدرت تغییر دارید، اینجا ما کارهای بزرگ کم نکردیم علیه جمهوری اسلامی. ما زمانی که 65 روستای کردستان رو میخواستن کوچه اجباری بدن، سفارتخونه‌های این رژیم در کشورهای مختلف به تسخیر خودمون در آوردیم. رسانه‌های بین‌المللی رو پر کردیم از خبر این جنایت. روابط دولت‌ها با جمهوری اسلامی رو مختل کردیم. ما زمانی که شنیدیم که شکنجه در زندان‌ها افزایش پیدا کرده در سال 63 و اخبارش به بیرون نمیاد، سفارتخونه‌های رژیم رو اشغال کردیم. ما زمانی که فهمیدیم که اتفاق 67 افتاده و دارن اون فجایع در زندان‌ها و قتل عام و کشتار جمعی زندانیان سیاسی صورت گرفته، تظاهرات چندین هزار نفره در دورانی که اینترنتی نبود بلافاصله سازمان دادیم در اروپا، در کشورهای مختلف، و تونستیم توجه رسانه‌ها رو به این جنایات جلب بکنیم. ما کارهای بزرگ زیاد کردیم، تونستیم اصلاح طلبی و اصلاح طلبان رو در خارج از کشور در لابی‌های بین‌المللی به زانو در بیاریم. و ما میتونیم امروز در مقابل این جریان فاشیستی و ضد آزادی، ضد زن، ضد عدالت اجتماعی بایستیم. این رو من ازتون فقط به عنوان یک فکر نمیخوام که بهش فکر بکنید که چه کاری میتوانید بکنید، و قطعا همه شما خواهید گفت خب حالا ما الان تو خونه‌مون نشستیم چی کار میتونیم بکنیم. اولین اقدامی که میتونین بکنین، به کسانی که نزدیکی فکری با شما دارن توی شهر تماس بگیرین و جلسات جمعیتون رو بذارین. برای برون رفته از این بحران گفتگو لازمه. فکرهای مختلف باید و تجربیات مختلف مبارزاتی باید با هم جمع بشه، به یک اقدام مشترک و راه حل مشترک بدل بشه. میتونه سطوح مختلف داشته باشه در جاهای مختلف، اما آنچه که آسیب زننده است به مبارزات مردم ایران و ما اینو به اونها بدهکاریم، اینه که در شک این اقدامات جریان سلطنت طلب در خارج از کشور و یا در سوگ و شک جنایاتی که در داخل ایران داره رخ میده باقی بمونیم. ما از این وضعیت باید بیرون بیاییم. هرچه زودتر نفعش برای جامعه ایران و آینده مردم بیشتر. من نمیدونم هر کدوم از شما، هر کدوم از ما وقتی اون فیلمی رو که از کهریزک اومده بود بیرون دیدیم چه احساسی داشتیم. من فقط میدونم که در حقی که گلوم رو به درد می آورد دائم می گفتم کثافت ها، جنایتکاران بسه، گورتون رو از این مملکت گم کنید، گورتون رو گم کنید، بسه، خسته شدیم از دست جنایات شما، گورتون رو گم کنید. و من این درد رو دارم دوستان عزیز. اگر کسی هست که دردش رو یادش رفته سعی کنه دوباره به یادش بیاره تا با قدرت بتونه بیسته در مقابل این فضا، بتونه در مقابل جمهوری اسلامی با قدرت بیسته و خسته نشه، در مقابل تهدیداتش بیسته و خسته نشه در خارج از کشور، و در مقابل نظام سلطنتی استبدادی آینده هم امروز بیسته. ما اینو به خودمون بدهکاریم. این حس من بود از آنچه که دیدم و ای کاش این تصاویر نبود، این اتفاقات نمی افتاد. کاش این مردم یک بار میتونستن وقتی با چنین قدرتی میان تو خیابون پشتیبانی همه جامعه رو به خودشون جلب بکنن، احزاب و جریانات سیاسی بتونن با تمام قدرت و ایده برن جلو و کمک بکنن درون جامعه این همبستگی شکل بگیره و عاملیت خودمون رو باور بکنیم. این آرزوی من بود و امیدوارم درد و آرزوی همگانی ما بشه تا بره برای در هم ریختن این وضعیت و ایجاد یک جهانی نو. اما
میبینیم که بسیاری از طرفداران رضا پهلوی ریختن تو شبکه‌های مجازی و میگن که این فیلم دروغه، این ساخته شده است برای اینکه جامعه رو مرعوب بکنن. بله، برای اینه که جامعه رو مرعوب بکنن. اما شما دارید انکار میکنید اون جنایت رو. شما دارید میگید اونا دروغه. میدونید چرا میگید دروغه؟ برای اینکه میخواید مسئولیت خودتون رو در عدم تشخیص شرایط جامعه ایران انکار بکنید. شما میخواین شراکتتون رو در توهمی که به جامعه تزریق میکنید هر بار و اجازه نمیدین که جنبش‌های اجتماعی روندهای اصولی خودشون رو طی بکنن. دقیقاً شما این و میخواین اون مسئولیت رو پنهان بکنید. بله، این فیلم اومده قطعاً برای اینکه اون فیلمی که صدا و سیما میذاره نشون میده که صدا و سیما چنین قصدی و از اون ریختن پیکرهای در اون فضا داره. ولی دوستان عزیز، فرقی در اگر حتی قصد ارعاب، ایجاد یأس، بی احترامی به اهداف این جنبش داشته باشه، در اصل واقعیت تغییر ایجاد نمیکنه که اون صحنه هایی واقعی است، بسیار واقعی تر از اون که فکرشو بکنیم. و جریان سلطنت نمیتونه این جنایت رو انکار بکنه. همینجوری هستش که رضا پهلوی در مصاحبهش میگه بهترین پیامی که داریم به خامنه‌ای میدیم این هستش که این آخرین فرصته، میتونی پاشی بری بغل دست بشار تو مسکو بشینی، ول کنی مملکت رو. و بهش عفو میده، رسما بهش عفو میده، رسما راه حل بهش پیشنهاد میکنه در زمانی که فکر میکنه ترامپ پشتشه و قراره بیاد سر کار. بله، اگر چنین شرایطی در عرصه بین‌المللی حاصل بشه دوستان عزیز، رضا پهلوی گزینه مناسبش همینه که معامله بکنه که این سران بروند و او بیاید. تغییری از بالا که مردم هیچ نقشی درش ندارن و مردمی که نقش در تعیین سیاست خودشون نداشته باشن قطعاً مطالبات و آرزوها و آمالشون زیر گرفته میشه. و در چه زمانی خامنه ای رو میبخشه؟ چه زمانی در مصاحبه با خبرنگار در این مصاحبهش میگه که خامنه ای بیا برو، توصیه میکنم بیا برو کنار اسد در روسیه و زندگی تو بکن، در شرایطی که تو ایران این همه پیکر به خون کشیده شده. از طرف کی داری میبخشی؟ دقیقاً از طرف کی داری توصیه میکنی که او برود و زندگیش را بکند بعد از این همه جنایت پاسخگو نشود؟ نشانه میدی به دولت‌هایی مثل دولت اسرائیل و دولت آمریکا که ما زیادم. از طرف کی داری پیام میدی به دولت آمریکا که ما زیاد هم نمیخوایم شلوغ کنیم، اگه خواستید اینم ببرید بعد من بیام. حالا اینکه مردم میگن مرگ بر خامنه ای و از خامنه ای متنفرن و خامنه ای مسئولیت مستقیم داره در تمام جنایات این 47 سال، اینا رو میشه فراموش کرد. رضا پهلوی کرد، بخشید. وحشتناکه دوستان. خامنه ای رو میبخشه. یادتونه گفت اونایی که دستشون به خون آلوده نیست رو میبخشیم؟ میبینید حتی دادخواهی نوترین جنایات از در ذهن رضا پهلوی منتفی است، برای اینکه به قدرت رسیدنش رو تسهیل میکنه. و این اون وظایفیه که ما داریم. جنبش دادخواهی کجاست که امروز سر این جمله یقش رو بگیره؟ جمله‌ای که بسیار تعیین کننده است در این که جنایتکاران با مسئولیت کامل در آینده در این حکومت به دلیل تخصص، به دلیل سابقه، به دلیل اطلاعات امنیتیشون بتونن دوباره قدرت بکنن و از امتیازات در قدرت بودن بهره مند بشن یا نه. رضا پهلوی میگه بله میتوانند. این پیام رضا پهلوی است به سران سپاه، به خامنه ای و بیتش و البته به رهبران دولت‌های خارجی تا در مذاکراتشون این نکته هم داشته باشن. میدونین چیه؟ چرا امروز اینجا ایستادیم و جنبش زن زندگی آزادی نتونست به اون پیروزی که حقش بود دست پیدا بکنه؟ برای اینکه بخش زیادی از نیروهای فعال در این جامعه، نیروهای سیاسی و تشکل‌های مدنی، جنبش کارگری و بخش‌های دیگه جنبش‌های اجتماعی، جنبش زن زندگی آزادی رو از خودشون ندونستن.
جنبش زن زندگی آزادی رو با مطالبات و خواسته های خودشون که این سالها سرش مبارزه کردن پیوند نزدند و نهادینش نکردند تا این جنبش رو قوی تر بکنه و به جلو ببره. در واقع میخوام بگم جنبش چپ ایران، به ویژه جنبش روشنفکری ایران، یک فرصت تاریخی رو از دست داد که آن خطایی رو که در سال 57 و در عدم دفاع قاطع از خواسته های تظاهر کنندگان زن علیه فرمان حجاب اجباری خمینی کرد و دفاع نکرد یا دفاع قاطعی نکرد، این بار جبران بکنه و کنار این جنبش نوین زنان و نسل جدیدی که تو خیابوناست بیسته. نه، به جاش گفتن این فقط برای حجابه، اینا یه سری زنان طبقه متوسط شهری هستن و اون همه شجاعت و شهامت و خشم علیه این سیستم رو ندیدند، جملات سارینا رو نشنیدند که وقتی این زنا میان تو خیابون فقط برای حجاب نیست که حجاب هم براشون بسیار مهمه و باید باشه. اونا رفاه میخواستن، آزادی میخواستن، شعار زن زندگی آزادی اینو داشت در خودش و چپ اینو ندید و بار دیگه زنان رو و بخش زیادی از نسل جوان رو در خواسته ها و مطالبات خودش که میتونه فقط آزادی های شخصی و اجتماعیش باشه تنها گذاشت. به نظرم هنوز وقت اندکی برای جبران این خطا مونده. از این فرصت استفاده کنید. جمهوری خواهان از هر قشر و گروهی که هستن و بسیاری نیروهای دیگه فرصتهای مهمی رو از دست دادن که گفتگوهاشون رو انجام بدن. مشق شب دیروزتون رو که باید بعد از افت جنبش ژینا و پس از سرکوب این جنبش و وقتی این جنبش در واقع در یک دوره آرامش بود یا سکوت بود، در دوره‌ای که این جنبش در یک سکوت نسبی بود، این نیروها وظیفه داشتن اتاقهای فکرشون رو فعال بکنن، با هم مذاکره بکنن، راه حل پیدا بکنن و بر اساس اون راه حل‌ها سازماندهی بکنن و اقدامات عملی بکنن. ارتباطاتشون همه این کارا رو نکردن. در 2 سال گذشته درگیر بحث‌ها و جدل‌هایی شدن که هیچ کدوم رو به آینده نبوده و همیشه در آن لحظه و برای چالش‌ها و درگیری‌های اون لحظه بوده. هیچ وقت راه حل عملی و برنامه دراز مدت نمی‌بینیم که در واقع در بین یک نیروهای وسیع بیاد و تبیین بشه. نتیجه اینه که دوستان عزیز امروز همه دارن میدوئن ولی هیچکی نمیدونه کدوم ور مسیر درسته، چون همه عجله دارن فعلا برسن. اگر این قدم‌ها قبلا شروع شده بود دوستان عزیز و بپذیریم که در این وضعیت نقش داریم، فقط رضا پهلوی نیستش که با سیاست‌هایی که اعمال کرده در تنها گذاشتن اون مردم، در بی‌دفاع گذاشتنشون در مقابل دستگاه سرکوب و در بسیاری اقدامات حساب شده جمهوری اسلامی علیه این جنبش با اتکا به سیاست‌های رضا پهلوی، فقط اون نیست. نقش تک تک ما باید در این وضعیت بررسی بشه. هر کدوم از ما از خودمون باید بپرسیم که چه می توانستیم بکنیم و نکردیم و این پاسخی است که فقط شاید ما رو بتونه کمک بکنه که امروز سیاستامون رو، تحلیلامون رو، عملکردمون رو درست تنظیم بکنیم. سوالی که امروز در پیش ما هست، سوال این است که امروز چه می توانیم بکنیم که به نسل‌های آینده زندگی بهتری رو. سوال اصلی این هستش که امروز چی میتونیم بکنیم، چه اقداماتی میتونیم بکنیم که جامعه دوباره گرفتار چنین فجایعی نشه، چگونه میتونیم اقداماتی بکنیم که یک بار برای همیشه از این وضعیت ایران خلاص بشه، چه اقداماتی میتونیم بکنیم که فردا خوشحال باشیم و بگیم ما عاملیت داشتیم در این روند، چه میتونیم بکنیم که بگیم اینجا ما تونستیم با اقدام به موقع روندها رو به نفع عدالت اجتماعی، رفاه و آزادی این مردم تغییر بدیم. و این سوال رو هر کدوم از خودمون بکنیم و با دوستان و یاران خودمون در میون بذاریم. دوستان عزیز، این صداها باید بلند و بلندتر بشه و من احساس میکنم که بسیاری البته از این وضعیت درک مشخصی ندارن، هنوز نمیتونن بفهمن و اساساً چون نقش جدی هم برای خودشون قائل نیستن با این روندها کنار میان، منتظر میمونن تا ببینن چی میشه. این وضعیت
قابل تحمل نیست. اگر اندیشه مترقی، آزادیخواه و عدالتخواه ایران، اگر این جریانات فکری که جوونا دارن راجبش تو دانشگاه حرف میزنن، آن اندیشه‌ای که نگاه به جهانی بهتر داره، اگه قرار صداش شنیده بشه با باز تکرارش توسط ماست. ولی فقط نه این، ما میبایست راه حل‌های عملی برای خودمون اینجا تعریف بکنیم و انجامش بدیم. نه تنها به اونا قدرت میدیم، اونا دارن کار خودشونو میکنن، خوبم میکنن، بلدم هستن. دست برداریم از اینکه به اون مردم راهنمود بدیم. ما میتونیم اگر شجاعت کردن تشویقشون بکنیم، اگر اعتصاب کردن کمکشون بکنیم. اما اجازه بدین یک بار برای خودمون وظیفه تعریف بکنیم و بگیم اینجا در این وضعیت چه میتونیم بکنیم. همه این چیزها رو گفتیم به این معنی است که کارهای خوبی انجام نمیشه، فعالیت‌های مفیدی در خارج از کشور نبوده. این همه تلاش داره صورت میگیره برای رسوندن این صدا به رسانه‌های بین‌المللی، برای رسوندن این صدا به افکار عمومی و نهادهای بین‌المللی. این اقدامات بسیار هم خوب هست و میبایست ازش استقبال کرد و تقویتش کرد. اما اقدامات وسیع‌تری ما برای شرکت در این چالش بزرگ سیاسی، اگر میخواهیم پروژه‌ای به نام پروژه انقلاب رو رقم بزنیم، اگر میخوایم یک اقدامی به نام انقلاب به معنای زیر و رو کردن ارکان این اجتماع و ساختن یک سیستم نوینی رو بکنیم که مردم درش دخالت داشته باشن، نهادهای خود مردم، شوراهاشون و تشکلهای خودشون بیاد و دخالت بکنه، خب باید یه اقداماتی اینجا بشه این گفتمان رو تقویت بکنه. یکی از این اقدامات که برخی از دوستان پیگیرش هستن تا بتونن عملی پیش ببرنش و موفقیت آمیز در این مبارزه سیاسی دخالتگری بکنن، ایجاد یک جبهه وسیع است که علیه فاشیسم جمهوری اسلامی، علیه جنایات جمهوری اسلامی بتونه اقدام عملی و مبارزه سیاسی بکنه، هدفمند و در موقعیت‌های مشخص، با برنامه و با رویکرد ایجاد یک نظام دموکراتیک با اتکا به مردم، با اتکا به قدرت مردم و در عین حال مرزبندی، فاصله گذاری و مبارزه قاطع خودش رو علیه سلطنت پهلوی، علیه استبداد پهلوی، علیه گروه‌های فشار سلطنت طلب در خارج از کشور رو بتونیم پیش ببریم. فلج کردن اون گفتمان که خودش رو به عنوان تنها آلترناتیو جا میندازه، فقط در بیان نشان دادن موفق و عملی یک خط دیگر و آلترناتیو دیگر است و این جمع عددی افراد قرار نیست باشه و این کارها داره صورت میگیره. من امیدوارم که از این طرح‌ها و برنامه‌ها ما هم زیاد داشته باشیم، هم بتونیم اینها رو در واقع از صافی‌های گوناگون بگذرونیم، بتونیم اساره بهترین ایده رو اجرا بکنیم. ولی وقت زیاد نداریم. متاسفانه وقت به عنوان با ارزش‌ترین فاکتور در زندگی و در مبارزه‌مون خیلی خیلی محدوده. بحث‌های ما، دیدارهای ما، گفتگوهای ما و شبکه سازی‌های ما امروز بسیار مهمه. من از دوستان کرد به ویژه میخوام، از فعالین جوان میخوام، از تمام کسایی که در خارج از کشور تحت عنوان کلکتیوهای مختلف کار کردن در این سالها، میخوام که این تماساشون رو گسترش بدن و به راه حل‌هایی برای اینکه بشه به یک اجماع فکری و عملی رسید فکر بکنن. این فکرها رو با هم در میون بذاریم. من ازتون میخوام که با کامنت گذاشتن زیر این پست نظراتتون رو بگین، راه حل‌های پیشنهادیتون رو بگین و بگین برای آینده ایران چی میخواین و چجوری فکر میکنین میشه بهش رسید. ممنونم که تا این لحظه با من بودین. دوستانی که تازه به این کانال اومدن و نمیشناسن میتونن سابسکرایب بکنن تا از انتشار کلیپ های جدید با خبر بشن. دوستان لطف بکنید این برنامه رو برای دوستانتون در گروه های تلگرام و واتساپتون بفرستید. در ایران متاسفانه الان با توجه به نبودن اینترنت قطعا ما از بازدید کنندگانی که از ایران داشتیم محروم خواهیم بود. به امید روزهای بهتر و ولتاژ رو مثل همیشه دوست داشته باشیم. دل و دماغم نبود بگم نه، ولی دوستش داشته باشیم.